درود بر شما، ارشیا هستم. من از سایرس استودیو. همونطوری که میبینید یه میکروفون اضافه کردم، امیدوارم صدا بهتر شده باشه. توی این ویدیو برنامه اینه که ساید کوئستایی که توی هفته قبل بهتون نشون دادم و به اون شکلی که توی بازی دیترویت میگفتم انجام بدیم و درست کنیم. یه صحنه‌ای از بازی دیترویت رو ببینیم. این بازی همونطوری که میبینید در لحظه تصمیم‌های مختلفی گرفته میشه. مثلا اینکه چپ بری یا راست توی آینده بازی تاثیر داره. حالا شما فرض کنین همین چپ و راست رفتن و اینا همشون از طریق هوش مصنوعی مدیریت بشه. اول میریم سراغ این که ببینیم کد پایتون چه تغییری کرده. توی کد پایتون به جای اینکه من بیام 3 تا کوئست جنریت کنم به ازای هر درخواست، دارم یه دونه کوئست جنریت میکنم و یه کاری کردم که ورودی که میگیره این تابع یه اینونتوری یوزر رو بگیره، یه دورم کوئستای قبلی. حالا مشکل از کجا اومد؟ فرض کنید این بازی داشت اجرا میشد، حالا من میخواستم یه کوئست جدید در لحظه بر اساس داستان بازی و مجموعه کوئستای قبلی جنریت کنم. اتفاقی که میافتاد این بود، من یه دونه قارچ داشتم توی بازی، حالا میخواستم بر اساس همین قارچ مثلا برم به علی اون قارچ رو بدم. حالت عادی این نمیدونست که من یه قارچ دارم، واسه همین پس میگفت که برو یه قارچ جمع کن، در حالی که من یه قارچ داشتم میتونستم همونجا به علی بدم. واسه همین اینجا اومدم اینونتوری رو اضافه کردم. یه بخش بعدی مشکلی که خوردم اینه که روایت و داستان بازی ارتباطی شاید نداشت به ساید کوئست، واسه همین مجموعه کوئستای قبلی رو نگه می‌دارم توی حافظه که تا 10 تا بیشتر نگه نمی‌دارم به خاطر اپتیمایز کردن و استفاده نشدن توکن زیاد از دیپسیک. حالا میریم ببینیم توی کد سی پلاس پلاس چه فرقی کرده. توی کد سی پلاس پلاس اتفاق خاصی نیفتاده. من فقط ورودی و خروجی ها رو جوری تنظیم کردم که با کد جدید پایتون هم بخونه. یه اتفاقی هم که افتاده، یه تابعی اضافه کردم برای چک سرور هلس که مثلا هر 5 ثانیه بار چک بکنه سرور بالا هست یا نه. که سرور که میگم منظورم همون اسکریپت پایتونه. چک میکنه اگه این بالا نبود، پایین سمت راست همونطور که توی تصویر میبینین یه چیزی داره نشون میده که اسکریپت پایتون فعال نیست. کار دیگه که کردم از هفته پیش، خیلی روی دیزاین سعی کردم کار بکنم. همونطور که قبلا گفته بودم این بازی روایت‌های مختلفی بر اساس روز داشت. مثلا فرض بکنید توی روز اول شما اگه 2 تا کوئست انجام میدادین، اون روز به عنوان روز خوب ثبت میشد. روز خوب یه تأثیری روی دیزاین و قشنگی بازی داشت که در واقع پست پروسس من مینداختم روش. حالا روزی که متوسط بود، روزی بود که یک کوئست انجام میدادی و روز نرمالی بود و همه چی این حالت عادی بود. و روز بعد روزی بود که هیچ کوئستی انجام نمیدادی و یه افکت خیلی بدی بود. ویدیو جدیدم اونطور که میبینید به نظر خودم نسبتا خوب شده. حالا دوستم نظر شما بدونم توی کامنت برام بنویسین که اگه خوب نیست باز روش کار بکنم. مرسی از اینکه ویدیومو دیدین. ارشیا بودم از سایرس استودیو.